اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. ولی من نیستم که این کار نشه. اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به گوری. در واژگان حضرت رهبر بیش از حضور زندگی و عشق از دشمنی و دشمن و نفرت نشانه است. انگار حضرتش در منجلاب زشتی مدفون شده است. او معنی طبیعت و زیبایی را با ذهن کند خیش نمی فهمد. او جان و دلی سرشار از سیاهی نفرت دارد و از چشمهای بیرمقش گنداب مرگ میبارد. علیرضا نوریزاد، پنجشنبه 26 بهمن ماه 15 فوریه به شما سلام. 26 بهمن، روزی که بر بام مدرسه رفاه چهار ژنرال با گلوله‌های کینه بر زمین غلتیدند. پیرمرد کشمیری شکر خدا به جای آورد و 5 نماز شکر خواند. بامدادان جنازه ها به پزشک قانونی رفت. عکاس روزنامه اطلاعات با من بود، عکس گرفت. هر دو بخت زده به روزنامه رفتیم و فوق‌العاده روز جمعه را درآمد. مردم ناگهان با تصویرهایی روبرو شدن که پیش از این اونها رو با نشان و یال و کوپال دیدن. عده‌ای شادی کردن. عده‌ای از همون لحظه به انقلاب خمینی پشت کردن. شماری دستن. بعضی از روشنفکران بیشتر خواستن از امامشان و سرانجام کشتارها ادامه یافت و ادامه یافت. همه آنها را که می شناختیم بر خاک افتادن و چندی بعد همه آنها را که نمی شناخت و بسیاریشون برای کشتارها دست زد. با دکتر سازگارا هستم مثل همیشه و درود بهش میفرستم. از سلام و ارادت دارم خدمت آقای دکتر نوریزاده و خدمت همه بینندگان. خب دکتر عزیزم، نمایش راهپیمایی سال روز انقلاب رو چگونه دیدی؟ بسیار مندرس و رسوا آقای دکتر دوریزاده. من تا اونجایی که خبر گرفتم از جاهای مختلف، میدونید حکومت حتی طرفدارای خودش رو نمیتونه دیگه بیاره روز 20 بهمن رژه برن راه برن و ناچار میشه که یا کسایی رو به زور و به تهدید یا مثلا با پول و غیره اجیر کنه بیاره و یا نمایش هایی درست کنه، مثل خانمایی که تو مشت اینا اسیرن و میدونید خب شبکه کارگران جنسی رو مدت هاست که عملا دست سپاه در تهران و شهرهای بزرگ و شبکه در واقع قبادان و گردانندگان این کارگران جنسی رو
سپاه دستش گرفته و با اونها تعامل داره، یا از این جور صحنه ها درست میکنه که لابد شما هم دیدید، عکسایی که محل واقعا بیش از هر چیزی تأسفه که مثلا روز 20 بهمن یک خانم معلوم الحالی رو بیارن بی حجاب هم راه بره که مثلا بخوان بگن اونایی که بی حجاب هم هستن با ما هستن، و حکومتی که از اون طرف دائما زنان و دختران کشور رو تهدید میکنه یا امثال مهسا یا آرمیتا رو به قتل میرسونه حتی پای مسئله حجاب و مسائل این گونه. بر صورت حکومت مندرستر از این حرفا شده، کارش هم به فتوشاپ و تقلب توی پوشش رسیده. مراسمی هم که معمولا در این 10 روز 12 روز سالگرد انقلاب میگیرن، مثل مثلا جشنواره فجر یا جشنواره موسیقی تئاتر روح رم، بسیار کمرنگ و بیرمق و از نفس افتاده من دیدم. در واقع هر کس اهل فکر و اندیشه و به خصوص اندکی شرف و حیثیت بوده برای خودش، معمولا تنش رو کنار کشته از این حکومت و در این جشنواره های این گونه حکومت هم شرکت نمی کنه، به خصوص این که دیدنم که مردم چگونه رصد می کنن اینها رو در اصل رسانه های گروهی و شبکه های اجتماعی و از فردا صبح باید پاسخگوی یک ملت هم باشن. بنابراین من حیث المجموع های دکتر چیز بیرمق رسواتر از سالهای قبل دیدم، به خصوص این که مشکلات کشور افزایش پیدا کرده و جالب هم این که شب 22 بهمن هم خب دست کم در تهران در نقاط مختلفش گزارش هایی که شما هم حتما دیدید، مردم به جای تایید حکومت شعارهای مرگ بر خامنه ای و جمهوری اسلامی و غیره و غیره سر دادن، به نشونه این که بگن صدای واقعی ملت صدای دیگری است ورای تبلیغات حکومت. این صحنه ها اتفاقا دکتر امسال با وجودی که حکومت خودش خیلی زور میزد نمایشی بده بگه ملت هستن و با منن و پشت حکومتن، از چشم ناظرین خارجی هم پنهان نموند و میدونید خب غیر از فیلم ها و نکاتی که میاد و گاهی در رسانه ها هم بهش میپردازن، غیر از اون سفارتخونه های خارجی هم گزارش تهیه میکنن کارشونه از آنچه که میگذره و برای دولت های مطبوعشون میفرستن. تا اونجا که من شنیدم گزارش تقریبا تمام سفارتخونه های اروپایی هم حاکی از همین چیزایی بود که بنده هم عرض کردم و هر شاهد ناظر بیطرفی هم همین چیزها رو مشاهده کرده و میکنه. یه نکته توی این وسط برای من خیلی جالب بود، یک اویگور مسلمان که مبارز بوده و به ایران پناهنده شده بوده جمهوری اسلامی به چین تحویل داد و او در اونجا به 15 سال زندان محکوم. یعنی آقایونی که سینه پاره میکنن برای تماس و برای جاهای دیگه، چنین بی‌پروا اخلاق رو کنار میگذارن و به همین راحتی دست به این عملی میزنن که آدم واقعا شرمنده میشه که چطور یه رژیمی ادعا میکنه رهبر مسلمانان جهانه و خلاصه خود رو دیگه خدای جهان میدونه، ولی در مقابل در بی اخلاقی به اونجا میره که ما شاهدش هستیم و دیدیم. من بخوام بگم آیا به اعتقاد شما جناب دکتر این تأثیر حتی در روی خود همون طرفداران رژیم نمیذاره در منطقه در جاهای دیگه؟ یه مقاله دیروز خیلی زیبا توصیه میکنم اگر ندیدین رو بخونید، آقای بدی یونس نوشته بود، روزنامه‌نگار لبنانی در ایندیپندنت، فوق العاده مقاله قشنگی بود.
مراحل بی‌آبرویی رژیم رو پله پله سخت داده بود. که در لبنان به چه روزی که حزب الله حتی نمیتونه فکر کنه با اسرائیل درگیر بشه به خاطر فضایی که هست. شکست توی روسا و سوریه، اومدن نیروهاشون رو در جولان گذاشتن که جمهوری اسلامی نتونه مردم آزاری بکنه. در عراق همینطور. آیا من فقط صحبتم اینه در ابعاد یک عقل معتدل و متعارف این حضرات با اتاق فکر با این حرفا اصلا از دیدگاه شما فکر نمی کنن که آقا این بساط به بنبست و افلاس رسیده؟ واقعا فکر نمی کنن آقای دکتر؟ چرا؟ فکر می کنن آقای دکتر. ببینید، اولا راجع به مسلمان های اویغور که گفتید، خب می دونید زمان ماوتستون به زور این منطقه رو گرفتن و چین واقعا در بین بیش از 40 میلیون مسلمان این منطقه کارایی رو داره میکنه که فقط در تاریخ از نازی‌ها نسبت به یهودی‌ها دیده شده. جدا میگم، گزارشی رو پی بی اس امریکا محرمانه با یکی از همین مسلمان اویغور که از امریکا میرفته خانواده‌اش رو ببینه خواهش کرده بود که دوربینی با خودش ببره، او هم خودشو به خطر انداخته بود، ولی گزارش تصویری رو بی بی اس تلویزیون عمومی امریکا تایید کرده بود و یکم نیویورک تایمز هم یک باز خبرنگاری در واقع یا یکی از مسلمانان که از امریکا رفته بود اونجا مثل خبرنگار نیویورک تایمز گزارش دقیقی تایید کرد. واقعا آقای دکتر تکان دهنده است. یعنی سطح کشتار جمعی، تصفیه های نژادی، تصفیه های دینی به خصوص و تغییرات اردوگاه‌هایی که نزدیک 2 میلیون آدم رو در زندان و اردوگاه اونجا کردن و جنایت هایی که چین در اونجا داره میکنه واقعا تکان دهنده است. و جمهوری اسلامی اگر ذره‌ای به حرفایی که راجع به مسلمین و دلسوزی برای مسلمان ها میکنه پایبند بود، اقلا 2 کلمه حرف میزدن و گویی انگار نه انگار یک چنین جنایتی داره در یک جای اتفاق افتاده. اصلا مسلمونی و غیروخ به کنار، به عنوان بنی نوع آدم تکان دهنده است. واقعا میگم شاید در تاریخ بخوایم فقط مقایسه کنیم با کارهایی باشه که هیتلر با یهودی ها کرد و البته خود این چین کلن از زمان سیطره کمونیست‌ها و ماوتستون تا امروز هم کارنامه بسیار خونبار و فاجعه باری نسبت به رعایت حقوق شهروندانش داره در ابعاد مختلف. ولی دیگه این قسمت تسخیر شده و مسلمونا که یه بخش به اصطلاح مجزایی هم هستن، هیهات واقعا نسبت به آنچه که کرده حکومت کمونیستی چین از اول تا امروز. اما راجع به اتاق فکر که میگید و ورشکستگی فکری نظام، ببینید بذارید من یه مبحث بزرگتری رو مطرح کنم. اصولا یک نظام حکومتی سرنگون نمیشه، سقوط نمیکنه، مگر ابتدا در عالم نظر شکست میخوره، تئوریهاش مفتضح میشه و در بین آحاد جامعه گفتمان دیگری میشه، گفتمان مسلح. ببینید حالا با همین فرمول خود انقلاب اسلامی در دهه 50 درست سال 57 پیروزی رسید، ولی در واقع در دهه 40 گفتمانش نهایی شد و جلوی گفتمان رژیم محمد رضا شاه دست بالا رو پیدا کرد. در واقع رژیم شاه ابتدا در عالم نظر عقب نشینی کرد و شکست خورد، بعد در عالم عمل شکست خورد. نظام جمهوری اسلامی هم امروزه که حالا اگر یه وقت فرصتی بود من تفصیلش رو میتونم عرض کنم، ولی نظام جمهوری اسلامی که خب با تلفیقی از 4-5 فکری که از
جاهای مختلف به تدریج اخذ شده بود و آمده بود و تئوریش رو می ساخت به قدرت رسید، طی این 45 سال در ابعاد مختلف شکست خورده گفتمانش. و اکنون که داریم صحبت می کنیم، گفتمان مسلط جامعه گفتمانی است که مبتنی است بر حقوق انسانها، حقوق بشر و ملحقاتش، اعلامیه حقوق جهانی حقوق بشر و ملحقاتش، دموکراسی و حق مردم، حق مداری مردم و سکولاریزم و جدایی در واقع حکومت از دین و پایگاه‌های دینی. این گفتمان میشه گفت الان گفتمان مسلط جامعه ما شده، نه فقط در بین اندیشمندان، نخبگان جامعه، نویسنده ها، متفکرین و صاحب نظران جامعه ما، بلکه نزد عموم مردم هم باور عمومی شده. به این شما اضافه کنید مسئله همراهی با دنیای مدرن، اقتصاد نوین و در واقع محوریت اقتصاد آزاد و مارکت اکونومی، ما محترم بودن مالکیت و همراهی با گلوبالایزیشن و عصر جهانی شدن. این مجموعه میشه گفت الان گفتمان مسلط جامعه ما و گفتمان نظام جمهوری اسلامی که مبتنی بر اجرای احکام فقهی، برگشتن به فقه مندرس قرون وسطایی به همراه یک نوع ایدئولوژی گرایی انقلابی و بعدم یه کاریکاتوری از مرشد کامل صفویه در قالب ولایت فقیه و یه مقداری هم شعارهای استقلال مندرس واقعا و نمایش اینکه کشور مستقل و غیره، به همراه یک قرائت فاشیستی از دین. این 4-5 عنصر در واقع تشکیل دهنده تئوری نظام جمهوری اسلامی بودند. این آمالگام، این ترکیب تئوریک نظام جمهوری اسلامی، چه در عالم نظر در مقابل گفتمان جدید و چه در عالم عمل و به اجرا در اومدن نکاتی که در هر کدوم از این بخش‌های تئوریش بوده و مفتضح شدن و شکست خوردن، شکست خورده و به اصطلاح تنگنا افتاده. این باعث شده آقای دکتر، این حالا سوال شما که آیا خود حکومت میفهمه که گفتمان شکست خورده؟ به نظر من خیلی هاشون میدونن، میفهمن. به همین دلیل هم در واقع آپولوژیتیک و عذرخواهانه شدن، در موضع دفاعی قرار دارن در مقابل گفتمان مسلط جامعه، در مقابل گفتمانی که به رفتن به دنیا دعوت میکنه، دموکراسی خواهی مردم و حقوق بشرخواهی مردم. ولی اونچه که بهش طمع بسته هنوز، تصوری که هنوز داره و این تصور از شخص خامنه ای هم بیرون میاد، این است که با سرکوب میتونه سر پا بمونه، میتواند با سرکوب و این دائما به اصطلاح فشار آوردن به مردم با همدستی با همین چین دیکتاتوری و آدمکش و روسیه، یعنی دو تا دیکتاتوری خشن و خونریز و ابزارهایی که از اونا هم بگیره و ابزارهایی که خودش داره، فکر میکنه میتونه سرپا بمونه. و این کنسرسیوم باندهای مافیایی که الان تشکیل دهنده حکومت هست رو میتونه در قدرت نگه داره. همینجا یک جمله عرض کنم، این تصور که آقای خامنه‌ای زمانی به هاشمی گفته بود سرکوب جواب میده، زمان جنبش اصلاحات هاشمی ظاهرا بهش گفته بود آخه این راهی که داری میری باید سرکوب کنی، گفته بود آره ولی سرکوب جواب میده. این تصور خامنه‌ای که سرکوب جواب میده الان رسیده به اونجایی که یک حکومتی شده که تا پشت در اتاقش باور دیگه بهش ندارن و هر کی تا امثال قالیباف مثلا پسرش در به در پولا رو خورده، در رفتن در به در دنبال جا گرفتن تو کانادا میگرده یا تو کشورهای دیگه و خیلی از اینا نه فقط آقازاده هاشون، خانواده هاشون پیشا پیش احتیاطاً یه جاهایی رو
تو دنیا با خودشون دست و پا کردن، پاسپورتایی رو خریدن، کارهایی کردن که میفهمند این تعادل موجود ناپایداره. دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره که این دستگاه میریزه، نمیتواند بمونه. در واقع مثل موریانه ای که از درون بخوره پوسیدش کرده. به خصوص بحث فساد، بحث مطالبی که تا بالاترین رده حکومت، تا خود خامنه ای در واقع آغشته به این فسادها شدن و در نتیجه بیباوری عناصر حکومت رو بیشتر کردن. بر صورت برآوردهای قبلا هم عرض کردم، برآوردهای دستگاه های سنجش غربی ها که من دیدم به طور دقیقی سنجش میکنم با مدل های علمی و درون خود حکومت، وزارت اطلاعات که هنوز دقیق ترین سنجش افکار داره، نشون میده که تنها 7% مردم پشتیبان حکومت هست. 7% که نمیگم همشون، ولی بخششون زینف ان با خانواده و اعوان انصارشون و بخششون هم هنوز اوهامی دارند و تصوراتی دارند، ممکنه تا حدی مشتری همین تبلیغات کج و موج حکومت باشه. ولی 93% مردم قائلن به این که این نظام باید بره، تا باشه هیچ مشکلی یا مشکلات مردم حل نمیشه. سهل است هر یه روز بیشتر موندنش در واقع به کشور صدمه میزنه و بازسازی کشور، گذار کشور رو به مسیر درست دشوارتر. ببین دکتر راجبار، این چیزی که من همیشه فکر میکنم، با این همه تشکیلات امنیتی و ما همه جا رو داریم و میزنیم و خب دیروز خودشون اقرار کردن انفجار در دو خط لوله و گاز سراسری این عمل خراب کنه. خب روزی نیست که ما شاهد یه انفجار، یه ماجرای کرمان دیگه برامون یه درس عبرتی بود، ولی واقعا آقای دکتر این نشانه اینه که دستگاه امنیتی رژیم اشتهای خودش رو دیگه دست داده برای سرکوب و کشتن و بگیر و ببند، یا اینکه نه آنقدر اینا پرتن از مرحله که اصلا کنترل دستشون نیست و فقط دنبال دزدیدن و پول در آوردن و به قول شما نسل‌های بعدیشون رو سرمایه براشون گذاشتن. نه واقعا چیه که ایران تو کشورهای همسایه، جاهایی که هیچ ادعای داشتن یه پروتکشن بزرگ الهی نیستن، اینقدر درمانده شده در این مسائل؟ ببینید دستگاه اطلاعاتی عریض و طویلی که خامنه‌ای به خصوص درست کرده، مجموعاً بیش از 170-180 هزار نفر توی 17 تا دستگاه امنیتی و اطلاعاتی کشور دارن کار میکنن. بزرگترینش سازمان اطلاعات سپاه که نزدیک به 70 هزار نیرو داره در سطح کشور، بعد وزارت اطلاعاتی که شاید 35-6 هزار نیرو داره، بعد اطلاعات شهربانی، نمیدونم اطلاعات نیرو قدس، سپاه 110، چی از کردم 17 تا سازمان و اینا به اصطلاح تو بیت رهبری هم اون دفتر حفاظت کل اطلاعات که آقای اصغر اجازی مسئولشه، باید اینا رو همه رو با هم تلفیق کنه و هماهنگ کنه. این دستگاه عریض و طویل البته خیلی بودجه و امکانات و نفر داره، هنوزم داره، و مثلا تو پایگاه های مقاومت بسیج بین 4-8 نفر فقط تو هر محله خبرچین محلن باید گزارش بدن که مثلا مردم به هم چی میگن، بقال چی میگه، مسجد چی میگن، توی سرگذر چی میگن، و اینا میره تو اطلاعات سپاه دستبندی بشه، جمع‌بندی بشه و هر کدوم رو یک تشکیلات عریض داره. ولی این دستگاه البته خیلی امکانات داره و خیلی اوقات میبینیم که برخورد میکنه با مخالفین، با اعتصابات، با درخواستها، با، ولی طبق قانون ساده ظروف مرتبطه این تصور رو نباید داشت که اگر مثلا در وزارت راه
یا وزارت سمت یا وزارت آموزش پرورش یا هر جای دیگه کشور کارآمدی نیست، عناصر یا در شهرداری ها رشوه گیر شدن، بی اهمیت کار مردم رو لنگ میذارن، علاقه ای ندارن کار کنن، پشت به حکومت شدن، فکر کنیم که این دستگاه اطلاعاتی از این قاعده مستثناست. نه، اونجا هم شما از اون بالایی ها بگذرین که ممکنه با تمام توان وایستادن که این نظام رو نگه دارن، برای اینکه دیگه هستیشون گره خورده. ولی بدنه این دستگاه هم مثل بدنه بقیه دستگاه کشور، یعنی اگر فساد رخ نکرده به بدنه دستگاه اطلاعاتی هم رخ نکرده. به همین دلیل هم دستگاه اطلاعاتی کشورها به راحتی پول میدن، اطلاعات میخرن. مثلا همین داستانی که از مجلس همین یک دو روز گذشته اسناد زیادی اومده بیرون، هکرهای قیام تا سرنگونی که گویا به سازمان مجاهدین خلق وصل هستند، اگر چه رسما نمیگن، مقدار زیادی سند از داخل مجلس درآورده. به نظر من این دو راه داره، یکی میشه هک کرد که حتما کردن، برای اینکه حتی رأی گیری مجلس هم دچار اشکال شده، اما یه بخش اونایی که تو آرشیو هستش با دادن پول میشه خرید یه دونه آدم آرشیو رو. حتی در دستگاه اطلاعاتی شما پول مناسب بدی راکارش هم بلدن، از داخل آرشیو اسناد رو کپی میگیرن. امروز هم با یه هارد انقدی میشه همه رو ریخت اون و رسون به خارج کشور و به اونهایی که پولشو دادن. این گونه در واقع میخوام بگم این دستگاه اطلاعاتی هم از قاعده کلی. من وسط حرفتون میام برای اینکه هم یادم نره، همین مهمه براتون. یه آقای اومد پیش من 12 سال پیش، اوورد تمام مجموعه رادیو تلویزیون رو از زمان شاه تا امروز، گفت $100,000 میخوام. گفتم من ندارم همچی. بعدا با ایران اینترنشنال صحبت کردم، اونو خرید. یه کپی دیگرم برد به مناطو فرو. مناطو هوشمندانه از اینا استفاده کردن، سریال ساختن. غیره میخوام بگم کاملا حرف شما رو تایید میکنم. اگه در مورد رادیو تلویزیون اومده این کار کردن، در مورد دستگاه اتمی، در مورد سپاه بقیه میکنه. ببخشید من فقط خواستم. بله کاملا کاملا اتفاقا مثال به اصطلاح دست به نقدی رو شما مطرح کردید، چون فکر میکنم آقای عباسی مدیر من و تو هم قبل از تعطیلی این رسانه توی مصاحبه گفته بود که آره ما یکی اومد پول داد خریدی و باش سریال ساختیم، فیلم ساختیم و غیره. دقیقا، یعنی آرشیو رادیو تلویزیون، اطلاعات سپاه، نیرو قدس. آخه ببینید وقتی کسایی الان تشکیل دهنده شدن در اون بالا که درآمدشون از مثلا تولید مواد مخدر و قرص کاپتاگون و ایناست و آقای حسن نصرالله عامل اصلی توزیعشونه، حزب الله لبنان سالی 7-8 میلیارد دلار نون مواد فروشی میخورن، یعنی کثیف‌ترین کاری که در این عالم میسره، یا بهره برداری از زنان بی پناه و کارگر جنسی کردن اونها، یا این گونه فاسدن، یا منقل خونه داری و غیره، یا همین آقای رادان افتخارش هست که الان رئیس پلیس شده که قاتل و مجرم و دزد و اراذل و اوباش رو بیاره پول بده پلیس افتخاری بکنم بندازم به جون زن و بچه مردم و دانشجو و پیر و جوون رو کتک بزنن. اینجور آدم ها وقتی در اون بالا نشستن، شما از اون بدنه چه توقعی دارید؟ یعنی عرض کردم تو بحث قبلی، حکومت یک شکست تئوریک خورده، شکست آرمانی خورده. بنابراین این که فکر کنید یک کسی باور داشته باشه، از روی اعتقاد، از روی ایمان، ترس از خدا، پیغمبر، نمیدونم، فکر کنه وظیفه دینی، مدت هاست این منتفی شده. به قول دوستی داشتیم سالها پیش، میگفت انقلاب یه سوء تفاهم رفع شد. یعنی اون باورهایی که نسل اول انقلاب
داشته، چه مسلمان چه غیر مسلمان، عرض کردم از دهه 40 شکل گرفته بود، نهایی شده بود و جوانهایی رو که اون دوره دهه 50 من میشم جزء نسل جوان مثلا 20 تا 30 ساله اون دوره و امثال من، باور داشتن، جونشون رو به خطر مینداختن، میرفتن کشته میشدن، فداکاری میکردن که اون باورها رو به منصه اجرا برسونن. یک دهه ماکسیموم کافی بود برای اینکه ریزش کنه، بفهمند که اینا سرابی بیش نبوده یا غلط بوده یا به اجرا در نیامده یا، و بعد به تدریج که حکومت شروع کرد، از همون زمان جنگ و دهه اول شروع شد، چهره هایی رو نشون داد، مثل کشتن، شکنجه، اعدام، از سوی دیگه مثل دزدی ها شروع شد و غیر و غیر و دوره های بعدی، دوره هاشمی، دوره خاتمی، دوره فرصت های اصلاح هم از دست رفت رفت رفت. در 45 سالگی این انقلاب الان کسی رو شما پیدا نمی کنی. عرض کردم 7% پشتیبان این نظام هست. مطمئن باشید دو شو خیلی ما دیر شده است از درنگ کوتاهمون، اجازه بده این یک درنگ رو بکنیم بعد ادامه بدیم صحبت با شما. پوزش بخواب، تقصیر منه، من زیاد حرف زدم، با ما باشید درنگ کوتاه. با درود دوباره و در واقع خانم روزیتا یوسفی یه گرمی داد به مجلس، ولی مجلس با خوش گرم داغ داغه با حرف آقای دکتر ساسگالا داغ داغ. خب دکتر عزیزم، در باب امنیت و تشکیلات اینا رو اشاره فرمود. حالا سوال دیگری که از شما دارم، در طول این دو هفته ما بالاخره یک واکنش هایی از ایالات متحده دیدیم، حالا در یمن، در عراق، در جای دیگه. اما یک موضوعی من دیروز در یه مقاله خوندم که خیلی برام جالب بود، این که واشنگتن در گفتگو رو با جمهوری اسلامی بسته و تمام تلاش جمهوری اسلامی برای اینکه قبل از انتخابات آمریکا بتواند به نوعی با آمریکا توافق کنه که آقا خلاصه از بام خانه تا به سرعی مال تو، ولی این گربه مصاحبه بابا رو برای من بذار، خلاصه بذار ما هم یه چیزی داشته باشیم به قول زندیات بهمن مفید. حالا ما گفتیم زده شو هم بگیم خوبیت نداده قبل، ولی به نظر میسه آمریکایی‌ها حالا آیا بعد از آزمودن‌های بسیار، آیا تحت تأثیر متحدانشون، ولی عملا ما داریم میریم آمریکا دیگه اون رغبت رو نشون نمیده برای جمهور. آیا شما هم همین حس رو دارید در واشنگتن؟ من اجازه میخوام یک جمله از اون بحث حتما خواهش میکنم، شما آزادید و هر چقدر این مبحث جدید و اون است که درست به همین دلیلی که الان کیفیت ماجراست، عدالت انتقادی همونقدر اهمیت داره که دولت انتقالی اهمیت داره و بی جهت نیست که پاره حقوقدانان ما، پاره سیاست پیشگان ما به درستی تاکید میکنن که آقا این نظام بره قرار نیست دوباره رو پشت بونی در اعدام کنن، خلخالی پیدا بشه، انتقام و انتقام کشی های کور اتفاق بیفته. نه، بحث عدالت که مردم ما قرنهاست تشنش هستن، قوه قضاییه متناسب با ضوابط دنیای امروز تشکیل میشه و اگر هر کسی جنایتی، خیانتی، کاری کرده باشه، کمیته های حقیقت‌یابی مثل آفریقای جنوبی رسیدگی میکنن، دادستان ملی و حتی جنایتکارترین آدم ها از حق وکیل و دادرسی عادلانه برخوردار خواهند بود و تأکید به جایست به نظر من، برای اینکه حکومت از درون مشکل داره، باید کمک کرد که ریزش کنه. بنابراین ریزش و پیوستن به مردم یکی از شروطش این است که ما مبلغ عدالت انتقالی باشیم، ضمن اینکه اون وقت واقعا عدالت انتقالی مسئله است که برای بنای یک دموکراسی بعدی هم لازم اصلا، بحث فقط در زمان مبارزه نیست، برای فردای
رفتن این نظام هم هست. اما برگردیم به بحث مهمی که شما مطرح کردید. ببینید این داستانی که خامنه‌ای در غزه به پا کرد، جنگی که آتیشش رو قطعا جمهوری اسلامی به پا کرد، در تهران نشستن نقشه کشیدن چی کار کنن، و اون صحبت خامنه‌ای که دو سه روز قبل از جنایت هایی که حماس کرد و به عربا گفت روی اسب مرده شرط می‌بندین و اینها، در واقع سیگنالی بود که این فکرهاش رو از ماه آگست از ماه مرداد کرده بودن که این فرصت مناسبی همه چی بشه این کارا رو بکنن. این آتیشی که روشن کرد که تا الان به قیمت خونه شاید 30,000 نفر از دو طرف تمام شده، و اسرائیلی که شوخی هم نداره، یکی ازش بکشن 10 تا جواب میده، 100 تا جواب میده، گوشش هم به هیچی تو دنیا به دکار نیست و میزنه قلقم میکنه. این گونه به در غزه اتفاق افتاده که الان به جاهای حساسی هم رسیده، یعنی غزه رو در واقع اسرائیلی اول نصف کردن، گفتن برید نصفه جنوبی، بالاش رو پاکسازی کردن، بعد اون نصفه رو دوباره نصف کردن، گفتن بریم پایین، مردم رفتن تا رفح و خان یونس و غیره رو پاکسازی کردن، حالا هم میخوان رفح رو پاکسازی کنن که خدا میدونه 1.5 میلیون آدم به هر حال جونشون در خطر، زندگیشون با مخاطرات زیادی مواجهه. اگرچه آنچه داره در غزه میگذره، کماکان من همیشه دوست دارم این تکرار کنم، هر یه آدمی که کشته بشه یا آواره بشه یا سختی بکشه، یک دنیاست که باید تکون بخوره و باید همه دلسوز باشن. ولی واقعا هنوز مقایسه میکنیم با آنچه که در سوریه اتفاق افتاد، زخم خونفشان قرن 21، ننگ بشریت در قرن 21، 12 میلیون آدم آواره شدن، 500,000 آدم کشته شدن، جنایت هایی که در حلب و سایر نقاط به دست قاسم سلیمانی و شور روسیه و رژیم بشار اتفاق افتاد، در تاریخ بشر واقعا بی نظیره. میخوام بگم هر وقت صحبت فلسطینی ها و حقوقشون رو میکنیم، مردم سوریه رو نباید فراموش کنیم و بلایی که سرشون اومد. اما این آتیش این جنگ خیلی چیزا رو، یعنی از اون اشتباهات استراتژیک بزرگ خامنه‌ای بود به نظر من. نه فقط آتیش این جنگ باعث شد که الان اسرائیل دست بالا رو داره در همین امریکا، و لابی نیرومند کلیمی های امریکا هم در کنگره، در دولت، در جاهای دیگه دست بالایی رو پیدا کردن و هیچ کس دیگه نمیتونه اسم جمهوری اسلامی، جیم جمهوری اسلامی رو تو این شهر واشنگتن بگه تا موقعی که این مسئله حماس اونجا حل نشده باشه. نکته دیگه این که مسئله نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی اومد بالا، بخصوص با کاری که حوثی ها کردن و تجارت جهانی رو به خطر انداختن، مطلب دیگه است که باز دوباره امکان اینکه کسی بیاد توی واشنگتن راجع به جمهوری اسلامی حرف بزنه و رابطه و لابیایی که این لالوها طی سالها درست کرده بودن به شدت کاهش داد، به شدت، حتی با دولت آقای بایدن که بدنه سیاست خارجیش همون بدنه دولت آقای اوباماست، و اولی که اومد سر کار فکر میکردن ظرف 6 ماه برمیگردن به برجام و کارا رو حل میکنن، چون همه آدم ها بودن به هستن، حتی با دولت های بایده. و بعد هم مسئله حزب الله، حالا حزب الله، ببینید حزب الله مهمترین سازمان جمهوری اسلام، حزب الله در واقع خود جمهوری اسلامی، خود سپاهه، و خیلی فرق داره با هشت و شعبی عراق و سوریه و نمیدونم حوثی های یمن و غیر و غیر. حزب الله آغشته است هم توی حکومت، هم توی درآمد، قاچاق و آموزش همین نیابتی‌ها تو منطقه، تروریست‌های منطقه، و خلاص خود جمهوری اسلام. الان اسرائیل داره مطرح میکنه که اگر حماس 4,000 تا جنگجوش بیشتر ظاهرا باقی نموندن، برآوردی که شنیدم اسرائیل خودشو میکنه از 30,000 جنگجو یا کشته شدن یا اسیر اسرائیلی‌ها شدن و اسلحه‌شون تسلیم کردن،
4000 تایی که باقی موندن دیر یا زود یحیی سنوار و محمد طیب و اینها هم یا باید کشته شن یا اسیر شن یا اینکه برن ایران، چون جای دیگه هم ندارن دنیا راشون بده. حماس ماجراش نمیشه، اسرائیل از حالا داره زمزمه میکنه که من مسئله حزب الله رو دیگه تحمل نمیکنم، یه خنجری است توی پهلوی من و یک تهدیدی است که نمیتونم تحمل کنم. من به نظرم اون هم نکته است که واشنگتن هم دنبال خودشو خواهند کشید. اگر بعد از تنگ تکلیف حماس در غزه بتونن که نفسی تازه کنن، فکر میکنن چپتر بعدی و فصل بعدی خواهد شد و بعدم بقیه چیزایی که منطقه اتفاق افتاده. لذا مطلبی که اشاره کردید آقای دکتر درسته، یعنی نه فقط در واشنگتن کسی دیگه در مذاکره رو بسته و نمیتونه ادعا کنه حالا میریم و جمهوری اسلامی حرف میزنیم، بلکه احتمالاً برخوردهای بعدی که اسرائیل تدارک کرده انجام بده بیش از پیش وزنه و کفه واشنگتن رو دنبال خودش خواهد کشید. یعنی که حالا سال انتخابات هم هست و اینجا خیلی کارا به اصطلاح دو سال انتخابات شکل و شمایل دیگری پیدا میکنه. جالب بود به جهت اینکه من هر چی نگاه میکنم و میبینم این ساینایی که داریم ما از واشنگتن و بالمعال از متحدانش دریافت میکنیم، این ساینا متفاوته با آنچه که دائم زیر فرش میزدن. نه آقا مدرکی نداریم جمهوری اسلامی در جریان غزه نقش داشته باشه، حالا که خب دارید میبینید از حوثی گرفته تا حزب الله عراق و بقیه همچنان درگیر دارن. نکته بعدی میخوام بعدم ببخشید آقای دکتر، به این اضافه کنید که اگر پوتین اشتباه استراتژیک و مرگباری کرد، به اوکراین حمله کرد و ببخشید مثل خر تو گل مونده، بزرگتر از اون و بیمایه تر از اون اشتباهی است که یا بگیم نوکری است که خامنه ای کرد و در جنگ اوکراین هم درگیر شده. یعنی اینم نکته دیگری است که وقتی آقای زلنسکی میگه چه میدونم 3000 خورده ای تالا پهپاد ساخت جمهوری اسلامی ما سرنگون کردیم، خب این چیزی است که اروپا به خصوص و بعدم آمریکا تمام قد پشت اوکراین ایستادن. همین دو روز پیش سنای امریکا تصویب کرد، حالا فکر می‌کنم در کنگره ممکنه کم و زیاد بشه، دوباره میلیاردها دلار، فکر کنم 70 میلیارد دلار به اوکراین کمک بکنن، سلاح و اداره کشورش از پول امریکا و اروپایی هم کردن، 50 و چند میلیارد دلار هم اروپایی ها مسبب کردن دادن. خب ببینید اینجا الان یه سفارایی شده که بازم کار رو، یعنی داستان غزه و اسرائیل و خاورمیانه و نیابتی یک چیز، داستان اوکراین و روسیه و اینها هم چیز دیگه، چین هم که دیدیم حسب معمول کلاه خودشو نگر میداره و میفروشه هر کسی که یه وقت اگه ببینه چیزی به قیمت پوست خیار، اصلا براش مهم نیست، نه اصل اصولی داره نه چیزی داره، تجارت و سود خودش مهمه تا بتونه میدوشه امثال جمهوری اسلامی رو، ولی سرمایه‌گذاریش میره کشور عربی میکنه، ماهی رو تو دریای خلیج فارس و دریای عمان ریشه‌کن میکنه، ولی پولش رو اگر روش سرمایه‌گذاری کنه میره اون برای خلیج فارس میکنه، یا با آمریکا همینطور یا غیره. بنابراین میخوام بگم این مسائل هم شما بهش اضافه کنم، وقتی میبینید که چه تاوان بزرگی رو جمهوری اسلامی باید بپردازه و چه باری رو به کشور ما تحمیل کرد. خیلی واقعا نکته جالبی است که روش باید تعامل کرد. من میخوام آخرین سوالم در رابطه با انتخابات باشه. به نظر میرسه با همه این چرخی که دارن میکنن که یه خود آتیش بالا ببرن، سردی انتخابات همه جام شهس کرد. حالا چسبیدن که این دیگه یک عمل مذهبی است، ارتباط با امام زمان داره، هر کی رأی نده دشمن امام زمانه. شما هم همچنان معتقدید که این انتخابات با شکست کامل روبرو خواهد شد؟
کاملا نه دکتر، یعنی این سیر که انتخابات بعد اسمشو گذاشت، برای اینکه واقعا حتی در جهت خودشون هم کارایی رو کردن که خنده‌دار، و بعدم حالا معلوم شده نه اون نماینده های معروف اسم رسم دار پایین تری ها که میخوان بچپن تو مجلس چی در بیارن قیمت داره از شورای نگهبان رد شن. 145,000 دلار 10 میلیارد تومن دارن نرخشه، اگه بدن شورای نگهبان میذارشون تو لیست انتخابات و بعد لابد باید حق حسابای دیگه هم بدن که از اون اتاق تجمیع آرای وزارت کشور هم بیارنشون بیرون از فلان شهر کوچیک که خیلی چشمم نباشه، چون میان تهران و حالا غیر از حقوقای آنچنانی که میگیرن سری تو سرا در میارن و خال خامجیاشون رو تو به وزرا میگن، میچپونن توی دستگاه‌های دولتی، شبکه میسازن برای خودشون و چیزای دیگه. به هر حال من فکر میکنم عزم رو تموم کنم آقای دکتر، توی انتخابات هر عددی بالای 7-8% مردم دارای حق رأی اگر اعلام شد بدونید تقلب کرد. بسیار عالی، مثل همیشه با سپاس از شما. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان، هماره برافراشته باد به اتفاق دکتر محسن سازگارا، یار و مهربان تحلیلگر همیشه، با دیدار بعدی در پناه پروردگار عاشق. Thank you.